I'm saying, love it if you wanna go, I'm down. 'Cause darling, we'll make the bigger thing. سمت پایین مواد رو که زدیم بهش قشنگ کامل از پشت تشکیل میکنیم داریم بیرون دوباره اینو به سمت عقب مواد میزنیم. زدیم رو سر، حالا نیم ساعت باید بمونه رو سرش، بعد نیم ساعت هم میریم واسه شارژ. داریم میریم واسه شارژ. همونطور که میبینین الان رنگ ما شکل زرد. برای شارژ از مابقی این مواد استفاده به این صورت. حتما وقتی که شارژ تموم شد باید این مواد به این صورت مالیده بشه، کاملا آغشته بشه به تمام قسمت این. بعد شارژ آخر دوباره این مواد رو اینجوری میمالیم رو سر کاملا تمام قسمت ها که آستی شد دوباره برقرق میکنیم. Pressure, temperature, currents and so on, and transmitting the readings to the surface, it is equipped with small television cameras. We plan to start the manned descent at sunrise. Gravity.
کار رنگ ما تموم شد و اینا بچه های پشت صحنه همه خسته و سلطان یو It won't be just one gravity.